سلام. حکومت ولایت فقیه به رغم همه قدرت‌نمایی‌هاش در داخل کشور و بیرون کشور و منطقه و اینور اونور یک تهدید اصلی رو همیشه حس میکنه و ازش هم به شدت میترسه که اون هم انفجار خشم و نارضایتی مردمه. حالا برای اینکه این پتانسیل انفجاری از قوه به فعل در نیاد 1001 فکر رو توطئه میکنه. تو داخل کشور مثلا از تریبون‌های رسمیش بگیر، از امام جمعه‌اش، رادیو تلویزیونش، همه در خدمت کشتن انگیزه‌های مردم هستند. چجوری؟ با مالکشی جنایت‌های رژیم. مثلا یکی از نمونه‌های اخیرش که خیلی نفرت برانگیز شد، گزارشاتی بود که سر موضوع آرمیتا تهیه کردند. ولی دیشب فیلم کامل حضور آرمیتا در مترو تا لحظه حادثه منتشر شد. اتفاقی که برای آرمیتا گراوند افتاده واضح و شفافه. فقط کافیه یه بار این ویدیو رو ببینی تا بفهمی این اتفاق امکان داشت برای هر کسی بیفته. از این دست گزارشات رو در سالهای قبل هم در همه مواردی که جنایتی از این رژیم توی جامعه صدا می‌کرد شاهد بودیم که یا طرف خودش مریض بوده یا با اعتراف اجباری وصل بیگانه بوده یا خانواده‌شو می‌آوردن که بگن نه ما اصلا خوشحالیم که این اتفاق افتاده و خلاص این حرفا. در دورانی هم که قیام بالا بگیر و مردم بریزن تو خیابونا، باز رسانه‌های حکومتی یه سری کلیشه‌های ثابت دارن که آره اینا عوامل بیگانه‌اند یا اینکه این اعتراضات مال اقلیتی هستن یا چند هزار نفری هستن و خلاصه اینکه خیلی هم تلاش میکنن که در نگاه غربی‌ها خودشون رو باثبات نشون بدن که به خاطر این اعتراضات یه وقت اشتباه محاسبه نکنیدا. امید بستن به اعتراضات مردمی راهبردی بود که به گفته رهبر انقلاب برای ماه‌های پیش رو توسط این دولت‌ها در نظر گرفته شده بود. توجه کنید این اشتباه رو آمریکایی‌ها چرا میکنن؟ چون مشاورینی دارن که به اونها مشورت میدن. چرا که با مشاوره به این نتیجه رسیده بودند که چند ماه بیشتر به عمر انقلاب باقی نمانده است و مردم دیگر پشتیبان جمهوری اسلامی نیستند. حالا جالبه که یک بار این حرف رو از رسانه حکومتی و از قول علی خامنه میزنه، یک بار هم همین حرف رو از قول یک به اصطلاح کارشناس و محقق و مدرس دانشگاه توی غرب میزنه. So protest, discontent, reform efforts are all part of an inherent part of Iranian public life. Now, the question to me is, does the regime manage to control this discontent? So far, the answer has been yes. And you know, if you go back again to 2009 and then later into 2012 and then 2017 and 2018, people have been predicting that the Islamic Republic will collapse. And actually, there's a joke that goes around in Iranian families, which is, you know, inshallah next year in Tehran, right? But inshallah next year in Tehran has been sort of kicked down the road for 41 years. And so we shouldn't be making policies based on what we hope will happen. We should be thinking about the political reality and dealing with that and making policies accordingly. این که الان مشاهده کردید ظاهرش هیچ شباهتی به خامنه‌ای و آمن سادات نداره. نه عبایی، نه عمامه‌ای، نه اون سر و وضع و خیلی هم جست کارشناسی داره اینجوری. ولی تو محتوا همون حرف خامنه‌ای رو داره میزنه. داره براندازی رو تمسخر میکنه، میگه یه جوکه. اعتراضات که اصلا عادت ایرانی هاست. این فرهنگ ایرانی هاست که اعتراض کنن. صبح میرن سر کار ولی خوششون میاد که ظهرا بیان توی خیابون همینطوری الکی به یه چیزی اعتراض میکنن. شب برمیگردن میرن خونه‌شون. اصلا ایرانی‌ها دوست دارن برن اعتراض کنن، برن باتون بخورن، برن ساشمه بخورن. خوششون میاد. If we think of protest as an unusual thing in Iranian life, then yes, we might think of what's going on here as a big change. But protests are actually a feature in the Islamic Republic. They're not a departure. They're perhaps getting more attention today, and there's social media, so you see a lot more of, you see videos and footage and images, but they've been happening since the beginning of this regime, and actually going back to the early 20th century with the constitutional movement. نمیگه که 100 سال دیکتاتوری توی این مملکت حاکم بوده ها، فقط میگه که از مشروطه تا الان ایرانی‌ها همیشه اعتراض می‌کردن. مهمتر از همه میگه قیام اصلا به معنی عبور از نظام نیست ها. حالا ملت اولین شعارشون مرگ بر خامنه ایه، چه با حجاب چه بی حجاب پیش به سوی انقلابه، یا میگن
شعار مردم میریم تا سرنگونیه، ولی این میگه اصلاً به فرو ریختن نظام فکر نکنید. اینا فرهنگشونه. مهم اینه که این که با این قیام ها نظام عوض بشه واقعی نیست. بهشون میگه ما باید واقعی فکر کنیم، یعنی بریم با همین رژیم مذاکره کنیم. این خانومی که این صحبت ها رو کرد اسمش هست آریان طباطبایی. این روزها اسمش رو حتما زیاد شنیدید. یکی از اعضای همون شبکه‌ایه که تا چند وقت پیش مخفی بود و به طور مخفیانه در ارتباط با عوامل رژیم در وزارت خارجه رژیم اهداف نظام رو در آمریکا و اروپا پیش می‌برد. البته با نقاب دروغین کارشناس و محقق ایران. مثلا همین جلسه‌ای که الان مشاهده کردیم کجاست؟ دانشگاه جورجتاون. چه تاریخی؟ 3 بهمن 1398. پس ما قیام آبان 98 رو پشت سر گذاشتیم. اون شعله ها، اون آتش ها، اون 1500 نفر که تو خیابون کشته شدن. بعدش توی دیماه هلاکت سلیمانی رو داشتیم. بعدم موشک به هواپیمای اوکراینی و اون اعتراضات دیماه 98 در دانشگاه ها. پس یه فضایی ایجاد شده که این نظام داره میلرزه، ثبات نداره. حالا رسیدیم به اول بهمن 98 و طباطبایی اومد تو دانشگاه که این حرفا رو بزنه. I realize you also asked about what happens next if there is a collapse in the regime, right? There are a bunch of different scenarios that can happen. Some of them are, some of them are more pleasant to think about, but there's also a number of other scenarios that are more likely than that. And that's something else to take into account. I'm thinking of a group like the MEK, for example, that has been around for decades, that is sort of seen as a viable alternative by some circles in the city, but that in Iran is actually seen as an illegitimate force precisely because of some of its history and activities in the past. There's also a world in which you have the next Syria or the next Yemen. Where you have a civil war that erupts and where you have sort of the same scenario that we've seen elsewhere in the region play out. پس ببینید رفته توی یک محفل دانشگاهی برای خودش یه جایی درست کرده، بعد توی اون محفل و پنل هم این مثلا تنها ایرانی جلسه است که داره مثلا حرف دست اول میزنه. میگه شما که ایرانی نیستی، من که ایران بودم دارم میگم. بعد از قول مردم ایران داره چی تحویل میده؟ همون حرفایی که ولی فقیه دوست داره رو. قیام یک چیز طبیعیه توی ایران، هم روی قیام مردم یه وقت خدای نکرده حساب نکنید. تازه اگر هم رژیم سقوط کرد بعدش چی؟ ایران سوریه میشه، ایران یمن میشه. اصلا توی اون منطقه از جهان مده، جنگ داخلی مده. اونجا دوست دارن با هم بجنگن ملت. و باز نکته مهم اینجاست که هر جا فرصت گیر بیاره یه لگدی هم به مجاهدین میزنه که اینا آلترناتیو نیستن و نمیدونم اینا تو داخل چی ان و گذشتهشون فلان و ایناست. مهم اینه که این نظام هرچی هم که باشه آلترناتیوی نداره. John Bolton, National Security Advisor, has openly declared his desire to see regime change and even appeared in a video in 2017 with the opposition group, the MEK, and said that they would be back in Tehran by 2019. So 6 months left of 2019, so they could very well end up in Tehran in 2019. I highly doubt it, though. Look, it's not just about the MEK, it's more broadly that there are no viable alternatives today to the Iranian system. And you've been to Iran, I've been to Iran. You cannot walk around and find more than 5 people who like the regime. It's not that people love the regime, it's that they just don't see any alternatives. حواسش هم هست که توی کلوپ خارجی که نمیشه تابلو از رژیم دفاع کرد. میگه قبول، این نظام طرفدار نداره، ولی چون آلترناتیوی هم نداره شما باید با همین رژیم بسازید. هدف اصلیش رو هم میذاره روی تخریب آلترناتیو و کوبیدن مجاهدین، چون تنها آلترناتیو جدی اینان دیگه. بالاخره اینان که سابقه مبارزه با این رژیم دارن، تاریخچه دارن، ضربات جدی به رژیم زدن، تو خارج حمایت‌های جدی شخصیت‌ها و پارلمانترها رو دارن، توان سازماندهی دارن، تو داخل فعالیت جدی دارن. پس برای دفاع از رژیم باید اینا رو کوبید. وقتی نفرت عمومی از رژیم رو همه دارن میبینن که دیگه جایی برای دفاع از این رژیم باقی نگذاشته، این هر جا که بتونه آلترناتیو رژیم رو میکوبه. مقاله داره همین خانم طباطبایی 31 مرداد 1393 با عنوان مراقب مجاهدین خلق باشید. امروزه اکثر ایرانیان به سازمان مجاهدین نگاه منفی دارند.
آنها ترجیح میدهند رژیم موجود را حفظ کنند تا اینکه به آغوش یک فرقه فاسد و جنایتکار بشتابند. آنچه ایرانی ها میفهمند اما طرفداران آمریکایی مجاهدین نادیده میگیرند سوابق سازمان مجاهدین در نقض حقوق بشر است. سازمان مجاهدین همه جنبه های زندگی اعضای خود را کنترل می کند و آنها را شکنجه می کند. برخی از این موارد نقض حقوق بشر عبارتند از طلاق‌های دست جمعی و اجباری، ضرب و شتم و شکنجه که به قیمت جان برخی از اعضا منجر شده و سلول‌های انفرادی که اینقدر شدید هستند که برخی از اعضا ترجیح می‌دهند جان خود را بگیرند تا در آن قرار نگیرند. پس می‌بینید که این مأمور نفوذی رژیم که با ژست کارشناس و محقق صحبت می‌کنه چه تلاشی برای تخریب مجاهدین کرده و در ردیف کردن یه مشت اراجیف و دروغ هم هیچ دستبستگی نداره. چون ته خط میخواد چی رو نتیجه بگیره؟ که خودش رو بکنه وکیل 80 میلیون ایرانی و از قول اونا بگه که مردم ایران همین رژیم موجود رو به مجاهدین ترجیح میدن. یعنی همین رژیم اعدام و قتل عام و شکنجه و سرکوب زنان و حجاب اجباری و غارت و دزدی و فساد برای مردم ایران بهتره. اینو تجویز میکنه. بعد چون مخاطبش خارجی ها هستند و میدونه که اونا بیشترین مسئله که براشون اهمیت داره مسئله هسته‌ای و بمب اتمی و اینا، اینجا هم توی دروغ بستن به مجاهدین محدودیتی برای خودش قائل نیست. مجاهدین ادعا میکنند که میخواهند برنامه هسته‌ای ایران را برچینند، ادعایی که باعث شده افرادی در آمریکا باور کنند که به قدرت رسیدن آنها میتواند راه حلی برای بحران هسته‌ای ایران باشد. اما اگر حتی مجاهدین واقعا شانسی برای رسیدن به قدرت در ایران داشته باشند که ندارند، باز هم این اتفاق برنامه هسته‌ای ایران را پایان نخواهد داد. در واقع آنها انگیزه های بیشتری برای تداوم دادن برنامه سلاح هسته‌ای خواهند داشت و کمتر با جامعه بین المللی همکاری خواهند کرد. اگر دروغ کنتور مینداخت این میتونست الان تو گینس برای خودش رکوردی ثبت کنه. آخه مجاهدین برن دنبال بمب اتمی؟ بابا اینا که خودشون اولین افشا کننده داستان اتمی بودن. بیش از 80-90 بار زیر و بم برنامه هسته‌ای رژیم رو افشا کردن. تو همه جا نسبت به این خطر هشدار دادن. 20 سال دارن علیه برنامه هسته‌ای نظام افشاگری میکنن. اینا بعد بیشتر از این رژیم میرن دنبال بمب اتمی؟ حالا همینی که درباره مجاهدین اینو میگه، ببینید که چجوری ولی فقیه رو میخواد در ببره. Iranian view, which is actually quite different from some other countries and especially Sunni majority countries' views. The Iranian Supreme Leader is said to have issued a fatwa, that is a decree prohibiting nuclear weapons. I have spoken to a number of Shia authorities in the past few years doing my research, and most of them, actually all of them, have said that on the use they are positive that it is prohibited by the Shia jurisprudence. رژیمی که سانتریفیوژهاش داره بیوقفه کار میکنه، برده تو دل کوه سایت مخفی زده، صبح تا شب داره کیک زرد و غنیسازی 60% و 90% میکنه که همه دنیا دارن میگن به خدا بجز برای بمب استفاده دیگه ای نداره. ایشون اومده میگه اصلا امکان نداره برای ساختن بمب باشه. چرا؟ چون خامنه ای فتوا داده. اصلا وقتی خامنه ای گفته باشه دیگه حرامه، امکان نداره. اون کیک زرد و اینا واسه جشن تولد درست میکنن، جدی نگیر. تو فرهنگ مردم ایرانه. مردم ایران دوست دارن همیشه یه چیزی بچرخونن، تسبیح باشه، دستمال باشه، سانتریفیوژ باشه. اینا عادات منطقه است. خلاصه این آریان طباطبایی در دفاع از حکومت آخوندی توی آمریکا در 10 سال گذشته چیزی کم نگذاشته. دفاع از سیاست‌های رژیم و مذاکره و مماشات با رژیم از یک طرف و حمله به مجاهدین و کوبیدن قیام و براندازی هم از طرف دیگه. از زمانی هم که دولت جدید آمریکا اومد سر کار، تونست خودش رو به وزارت خارجه و بعد هم وزارت دفاع آمریکا نفوذ بده. اما الان بعد از نزدیک به 10 سال پادویی برای رژیم، معلوم شد که این آریان طباطبایی و یه سری رفقای دیگرش همشون مأمورین نفوذی رژیم بودند.
همونجور که شاید شنیده باشید به تازگی هزاران ایمیل از یکی از دیپلمات‌های امنیتی رژیم به اسم زهرانی افشا شده که این نفر رابط این گروه به اصطلاح کارشناسان جوان بوده با جواد ظریف و کیوکی و تمام داستان اینجا افشا شده. قضیه اینطور بوده که سعید خطیبزاده اسفند سال 92 این پیشنهاد رو میاره که با آریان طباطبایی و یکی دیگه یک گروه از کارشناسان جوان تشکیل بدیم که کارشون دفاع از رژیم باشه. خطیبزاده در یک ایمیل به زهرانی میگه در واقع این ایده طرح کارشناسان ایران IEI بین من و 2 تن از آن کارشناس جوان مورد بحث قرار گرفت که ما، شما و من در کنفرانس پراگ با آنها دیدار کردیم، یعنی آریان طباطبایی و دینا اسفندیاری. ما 3 نفر توافق کردیم که هسته مرکزی IEI باشیم. لیست اولیه دعوت شدگان ضمیم است. اگر ملاحظه‌ای درباره اسامی دارید لطفاً در اسرع وقت من را مطلع کنید. برای اولین جلسه ما نیاز به پول داریم تا مخارج را پوشش بدهیم، از جمله برخی بلیط‌ها، مخارج هتل و غیره. بعد درخواست بودجه میکنه. بودجه و خرج و مخارج رو سفارت آلمان براشون جور میکنه، یعنی سفارت رژیم در آلمان. این هم یکی از سندهاشه. سفارت جمهوری اسلامی ایران برلین: خواهشمند است دستور فرمایید مبلغ 32875 یورو از حساب ارزی شماره 750 این نمایندگی نزد آن بانک برداشت و نقداً تحویل جناب آقای مصطفی ترک زهرانی مدیر کل محترم دفتر مطالعات سیاسی و بین المللی پرداخت نمایید. دیگه از اینجا به بعد مرتب این آریان طباطبایی با زهرانی و خطیبزاده رفت و برگشت داره، با هم ملاقات دارن. حتی بر اساس این ایمیل ها در همون سال 93 آریان طباطبایی یه سفر به ایران داشته و اونجا ملاقات های متعددی با مقامات رژیم داشته. جناب آقای دکتر زهرانی، با سلام. از اینکه این فرصت را به من دادید که در کنفرانس امروز شرکت کنم بسیار ممنونم. اگر در روزهای آینده فرصتی داشتید صحبت‌ها را ادامه بدهیم بسیار مغتنم خواهد بود. در ضمن اگر هم در مدتی که ایران هستم کاری از دستم برآمد خوشحال میشوم کمکی بکنم. با احترام، آریان. بعد فقط یه ملاقات کوتاه نبوده، میرفته پیش این پیش اون. اگر ممکن بود من بسیار علاقه‌مندم که به خدمت آقای لنکرانی برسم. دیگر اینکه امیدوارم بتوانیم پس از رسیدن دینا نیز نشستی با جناب عالی و گروه دفتر مطالعات آقای دکتر هادیان داشته باشیم. آریان میم طباطبایی. بعد هم که برمیگرده واشنگتن، هر جا میخواد بره از مقامات رژیم اجازه میگیره. برم عربستان، برم اسرائیل. من امروز برگشتم به واشنگتن. کارگروه ترکیه بسیار عالی بود و یکی از دستاوردهایم این بود که توانستم با ترکی الفیصل صحبت کنم. او از من دعوت کرد که به عربستان بروم و مایل است با آنها کارهایی انجام بدهم. همچنین من توسط دانشگاه بنگوریون در اسرائیل دعوت شدم برای کارگروه در مورد کنترل سلاح و برنامه هسته‌ای ایران. خواستم نظر شما را بپرسم و ببینم اگر شما فکر می‌کنید دعوت را بپذیرم بروم. این مطلب طبیعتاً کاملاً خصوصی است و می‌خواستم فقط شما بدانید و احتمالاً آقای وزیر اگر شما فکر کردید ایشان بدانند. آریان طباطبایی. خلاصه از این دست رفت و برگشت ها زیاد هست. اما بعد از اینکه این موضوع افشا شده چی شد؟ خود آریان طباطبایی که توییترش رو بست، فعلا اظهار نظری ازش دیده نشده. هیچ کس هم تا به حال سندیت این ایمیل ها رو تکذیب نکرده و همه فقط یا سکوت کردن یا تفره رفتند. در کنگره آمریکا یک سری اعتراضات به وجود اومد. البته ناگفته نمونه که علیه آریان طباطبایی از همون وقتی که وارد وزارت خارجه آمریکا شد صدای اعتراضات علیهش بلند شد. مثل اینجا نامه یک نماینده کنگره به رئیس جمهور آمریکا که میگه چرا آریان طباطبایی که یک مدافع رژیم ایران هست رو در پست حساسی گذاشتید که دسترسی امنیتی داره؟ اما الان بعد از رو شدن این ماجرا دیگه رئیسش که الان معاون وزیر دفاع هست صداش کردن بیاد کنگره بیاد پاسخ بده که این طرف کیه و دسترسیش رو باید محدود کنه. There is currently an allegation that your chief of staff, who was also a former aide for Robert Malley, an Iran deal architect, who is currently
has a revoked security clearance and is suspended for classified mishandling, allegedly, that she was a part of a group known as the Iran Expert Initiative, which reported to the Iranian Foreign Ministry and had the mission of influencing U.S. policymakers to agree with what the Iranian government wanted. Did your chief of staff have any affiliation with a group known as the Iranian Expert Initiative, its other reported associates, or any groups reporting to the Iranian Foreign Ministry? We are actively looking into whether all law and policy was properly followed in granting my chief of staff top secret, special compartmented information. Let's pause on that. اینکه حالا این ماجرا در ادامه بررسی ها به کجا می انجامه هنوز معلوم نیست، ولی چیزی که این وسط روشن شد این بود که وقتی می بینیم یک کسی با هر عنوانی، با هر ریخت و قیافه‌ای یه جایی نشسته، توی تلویزیونی، توی رسانه یا توی اندیشکده‌ای و داره علیه قیام مردم ایران صحبت میکنه یا داره علیه مجاهدین صحبت میکنه و صحبت‌های اینطوری که آره این رژیم آلترناتیوی نداره، دوستان هوشیار باشید که این طرف داره از یه جای دیگه‌ای خط میگیره. حتی اگر مقام رسمی وزارت خارجه اون کشور هم باشه، ولی بله مطمئن باشید که از دست رژیم چنین چیزی در نرفته. حتما یه جایی، یه ملاقاتی، یه ارتباطی ایمیلی چیزی بوده، قرارمداراشون رو گذاشتن، پول مول دریافت کردن، بعد اومدن دارن از این حرفا میزنن. وقت بخیر و خدا نگهدار.